Hello everyone, how are you doing? I hope the things are going well. Welcome to Bashiri's Digital English class. For tonight's lesson, you're going to have real grammar conversation. You're going to learn vocabulary from dialogue. And also, you're going to practice dialogue between two people, and the title is Phone Conversation. سلام شاگردان عزیز، چی حال دارین؟ امیدوارم خوب باشین. خوش آمدین به صنف انگلیسی آنلاینتان به سطح ماه دوم و سوم. برای درس امشب شما یک جمله بندی بسیار مهم و قابل استفاده را می آموزین. عنوان درس Real Grammar Conversation، محاوره گرامر واقعی، یعنی گرامر شما در محاوره عملا میبینین و همچنان ذخیره لغات از درس محاوره دارین و عنوان درس فون کانورسیشن است که شما تمام اصطلاحاتی که در تلفن استفاده میشه میتونین بیاموزین. فراموش نکنین که چینل ما را سابسکرایب کنین، ویدیو را لایک کنین و با دوستانتان شریک بسازین. ما بهترین و منظمترین کورس آنلاین انگلیسی را برای شما پیشکش میکنیم. پس ما را حمایت کنین. So let's start our English lesson. The more ... the more. The more you put your heart into English, the more you will be interested in it. جمله بندی the more و the more. the more هر قدر، بعد از اون نقطه است، یعنی هر قدر چی؟ هر قدری که درس بخوانی اون به همان اندازه یاد میگیری. the more هر قدر، the more به همان اندازه یا اما قدر. جمله بندی the more و the more امشب ما و شما تمرین میکنیم. The more you put your heart into English، هر قدری که فکرتان، قلبتان به انگلیسی تخصیص بدین، the more you will be interested in it، همان قدر شما علاقمند خواهید شد. The more you pay، هر قدری که پرداخت کنین، the more you will win gain، به همان اندازه شما برنده خواهید شد یا به همان اندازه شما به دست خواهید آورد. The sooner the better. The sooner یعنی هر قدری که زودتر شوه اونم قدر خوبتر است. The earlier you set about your work، هر قدر زودتر که شما کارتان تنظیم کنین، آماده شوین، the sooner you will finish it، اونم قدر زودتر شما کار خلاص خواهید کرد. شما میتونین دیگه جملات هم بگوین، مثلا the more you learn، هر قدری که بیاموزین، the more you speak English، به همان اندازه شما انگلیسی صحبت میکنین. پس we use the more plus verb and the more plus verb or the subject to compare two actions. ما the more plus subject و verb و the more plus subject و verb استفاده میکنیم تا ای که مقایسه کنیم که هر قدر مثلا این کار شوه به همان قدر یک کار دیگه صورت میگیره. مثلا من میگم the more you make mistakes in English, the more you will learn from them. هر قدری که شما در انگلیسی اشتباه کنین به همان اندازه یاد میگیرین. خب بیاین که به محاوره نگاه کنیم. Are you still selling your car? آیا هنوز هم موترت سودا میکنی؟ Yeah. But the more I think about it, the more I want to keep it. هر قدری که من درباره ازی فکر کنم، اونمو قدر میخوایم که ایره نگه داشته باشم، یعنی سودا نکنم. Why is that? چرا قسم است؟ Because buying a new car would be very expensive and I wouldn't be able to afford the insurance. وقتی که خریدن موتر جدید بسیار قیمت خواهد بود و من قادر نخواهم بود که یک از عهده بیمه برایم. I wouldn't be able، من قادر نخواهم بود to afford، تا از عهده برایم the insurance بیمه. But you already put an ad in the paper.
اما شما قبلا یک اعلان در ورق گذاشتین. I know, but if anybody calls, I will just tell them it's not for sale anymore. من میفهم، اما اگر کسی زنگ بزنه من فقط برشان میگم که این موتر دیگه برای فروش نیست. سل یعنی فروش. پس این جمله بندی the more و the more در کجا استفاده شد؟ The more I think about it، هر قدری که من دربارش فکر کنم، the more I want to keep it، به همان اندازه ما میخوایم موتر را نگاه کنم. The more you eat the fatter you become، هر قدری که شما بخورین اونم قدر شما چاق میشین. خب دوستای عزیز، این جمله بندی رو اسکرین شات کنین، ویدیو رو دوباره بشنوین و جملات جدید هم نظر به این جملاتی که خواندین بسازین در کتابچه‌تان نوشته کنین. Well, dear students, thank you for reading and practicing the sentence pattern or grammar, real grammar conversation. It's time to practice vocabulary from conversation. Keep in touch. Directly, owner, cashier, entrapped, personally, offer, long, congratulation, authentic. معنا میکنم keep in touch در ارتباط بودن یا در تماس بودن. How do you keep in touch with your family؟ چطور شما همراه فامیلتان در ارتباط میشین؟ Directly، مستقیما. In American English we pronounce directly, but in British English we say directly. در American English directly تلفظ میشه، در British directly. Owner، مالک. Cashier، خزانه‌دار. Entrap، قطع شدن، مداخله کردن. Personally، شخصاً. Offer، پیشنهاد کردن. Long، طولانی. Congratulation، تبریک، مبارک. Authentic، authentic اصلی یا واقعی. Authentic. Well, dear students, please pronounce the words because these words are useful and are clipped from the conversation or dialogue. کلمات تمرین کنین، تلفظ کنین، بخوانین، وقتی که بسیار مفید است، از درس‌های عملی گلچین شده. مثلا این از این محاوره‌تان گلچین شده. حالا بیاین که مکالمه را تمرین کنیم. یک بار من میخوانم، بعداً ترجمه میکنم. Dialogue time. Phone conversation. Do you usually talk on the phone? Yes, I do. It's a good way to keep in touch. What was your favorite phone conversation? It was when I talked to my interviewer. He did give me the good news that I got the job. When did you have the conversation? I don't remember exactly, but it's been 2 years so far, I guess. Who did you talk to? I talked to the owner of the restaurant where I'm working as a cashier. What did you talk about? He offered me the position and congratulated me. Why did you find the conversation interesting? Actually, it was more exciting than interesting. I was waiting for it for so long, and finally he did make it come true. Do you prefer talking directly or talking on the phone? Personally, talking directly is much better to me since it's more lively and authentic. خب دوستای عزیز، حالا میخوانم معنا میکنم. Phone conversation، مکالمه تلفن. Do you usually talk on the phone؟ آیا شما معمولا در تلفن گپ میزنین؟ On the phone میگیم، in the phone نمیگیم. پس متوجه اینی چیزا باشین. Yes, I do. بله من گپ میزنم. It's a good way to keep in touch. این یک راه خوب است تا در ارتباط باشیم. What was your favorite phone conversation؟ مکالمه دلخواه تلفنی شما چی بود؟ It was when I talked to my interviewer. این وقت بود که من همراه مصاحبه گیرنده گپ زدم. He did give me the good news that I got a job. وای برم خبر خوش داد که من وظیفه را به دست آوردم. Did پیش از give اینجا استفاده شده تاکید کرده. دوی تاکیدی است. When did you have the conversation؟ چی وقت مکالمه را داشتی؟
I don't remember exactly. دقیقاً باید ندارم. But it's been 2 years so far. اما تا به حال 2 سال میشه. So far تا به حال. I guess. حدس میزنم. Who did you talk to? همراه کی گپ زدین؟ ببینین چطور در انگلیسی بگویم که همراه کی گپ زدین. Who did you talk to? چطور بگویم همراه کی رستوران رفتین. Who did you go to restaurant? I talked to the owner of the restaurant where I'm working as a cashier. من همراه مالک رستوران گپ زدم یا همراه رئیسش جایی که من به عنوان خزانه‌دار کار میکنم. As a cashier به عنوان خزانه‌دار. What did you talk about? درباره چی گپ زدین؟ He offered me the position and congratulated me. وای امی وظیفه رو برای ما پیشکش کرد و برای ما تبریکی گفت. Congratulated me. Why did you find the conversation interesting? چرا مکالمه را شما جالب پیدا کردین؟ براتون جالب تمام شد. Actually, it was more exciting than interesting. در واقع بسیار هیجان آور بود نسبت به یک جالب. I was waiting for it for so long. خیلی وقت می شد که من منتظر ای وظیفه بودم. And finally, he did make it come true. و بالاخره او ای خوابه به واقعیت تبدیل کرد. Do you prefer talking directly or talking on the phone? آیا ترجیح میدی که مستقیما گپ بزنی یا از طریق تلفن؟ Personally, talking directly is much better to me since it's more lively and authentic. شخصاً گپ زدن مستقیم بر من بسیار بهتر است به خاطر که since اینجا از زمان نه به خاطر که منامته به خاطر که بسیار زنده و واقعی است. lively زنده، authentic اصلی یا واقعی یا طبیعی. خب دوستای عزیز درس اسکرین شات میکنین. ویدیو رو هم شما میتونین از طریق یوتیوب دانلود کنین و به می شکل درس‌ها منتظر درس‌های بعدی ما باشین. به طور منظم ما درس برای شما هر شب نشر میکنیم. بعض شب‌هایی که درس ماه دوم و سوم برای شما نشر نمیشه به جایش درس ابتدایی یا صفری را نشر میکنیم. پس شما دوستایی که میخواین درس‌ها را ادامه بدن هم صفری و هم پیشرفته تلاش کنین که دوستایتان از درس‌های آنلاین ما از طریق یوتیوب چنل خبر بسازین. وقت خوش. خداحافظتان. فراموش نکنین که ویدیو را لایک میکنین و چینل هم سابسکرایب میکنین.